أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. گرچه همه مسائل سوره مبارکه الرحمن مهم است، اما بخش اعظمش مربوط به جریان میزان است، چون ذات اقدس الهی چند تا موجب کلیه را درباره اسرار خلقت بیان کرده. یکی این که ان من شیء الا عندنا خزائنه، هیچ چیزی در عالم نیست مگر اینکه چندین خزینه دارد یک، و همه این خزائن عند الله هست دو. بر اساس ما عندکم ینفد ما عند الله باقین، اونها ثابت و غیر متغیرن سه، چون نفرمود هر چیزی مخزنی دارد یا خزینه‌ای دارد، فرمود هر چیزی خزائنی دارد. ان من شیء الا عنده مخزنه نیست، خزینته نیست، الا عندنا خزائنه. پس لکل شیء خزائن. لذا گاهی ممکن است انسان به بعضی از مراحل و خزائن الهی درباره شیء برسد و از مافوقش مطلع نباشد. هر چیزی چندین خزائن دارد و خزائن هر چیزی هم عند الله هست، برابر سوره مبارکه نحل که ما عندکم ینفد و ما عند الله باقین، اونا باقیان. پس اگر فرمود ان من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزله، نه یعنی از مخزن بیرون می آوریم وگرنه اونجا کم می شود، در حالی که فرمود ما عند الله باقین. قهرن اون چه که از مخزن الهی تنزل می کند به نحو تجلی خواهد بود نه تجافی. و برای هر چیزی هم یک وزنی قرار داده، چون انسان چه خوب چه بد همه را می بیند. من یعمل مثقال ذره را می بیند، چه شر چه خیر. و در قیامت هم همه این ذرات توزین می شوند و نزع الموازین القسط، مثلا میشه چندین ترازوست. منتها برای سنجش عقاید حق، اخلاق حق، حقوق حق، اقوال حق، افعال حق، آثار حق، اون وزن حق است. و الوزن یومئذ الحق. درباره کفار که سوره مبارکه کهف فرمود فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، اون بخش راجع به اعمال حق بود، چون اینها یه سلسله عبادات داشتن، یه سلسله توسلات داشتن، یه سلسله استشفاعات داشتن، همه اینها رو به عنوان عبادت تلقی می کردن. ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. قرآن کریم فرمود که این بخش اعمالشون که به عنوان عبادت بود، به عنوان توسل بود، به عنوان استشفاع بود، به شفاعت طلبی بود، قدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. پس ما نعبدهم میشه هباء منثور، الا لیقربونا میشه هباء منثور، هؤلاء شفعاؤنا عند الله میشه هباء منثور. میمونه اون شرکشون که وزر سنگینی است،
نفرمود اینها معدومن که فهاهنا امران، این که گفتن ما نعبدهم الا لیقربونا هؤلاء شفعاؤنا، این گونه از امور هباء منصوره، اینها رو ما وعظ نمی کنیم. این عبادت چیزی نیست که ما این رو با حق وعظ کنیم. میمونه اون شرک، اون نفی توحید، نفی وحی نبوت، نفی معاد که همه اینها وزر است، بار سنگین است و بار دشواری است. لذا فرمود که اینا خطایا خودشون رو حل میکنن، احمال به بار سنگین خودشون رو حل میکنن. اگر دیگران گناه کردن هم بار زلالت خود را حل میکنن، هم بار اذلال دیگران را حل میکنن که اثقالا مع اثقالهم، اون بارم سنگینه. پس اون چی که در سوره کهف فرمود فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، راجع به عبادات و حسنات اونهاست که این خبری نیست. اما سیئات اونها، دشواری های اونها میزان خاص خودشون دارن. در سوره مبارکه نور تا حدودی این مسئله را روشن فرمود. سوره مبارکه نور آیه 39 این است: فرمود والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعة یحسبه الظمآن ماء حتی اذا جاءه لم یجده شیئا و وجد الله عنده فوفاه حسابه والله سریع الحساب. فرمود کافر به غیر موحد مثل آدم تشنه است که حرف زمین شناسان و چشم شناسان و آب شناسان رو گوش نداده. سرابی که در کرانه افق هست و او به خیال این که آب هست به دنبال اون سراب رفته، تمام سعی و کوششش رو کرده که به آب برسد. وقتی به پایان افق رسید دید خبری از آب نیست. تا اینجا سخن از بی اثر بودن است. فرمود خدا که اونجا او رها نمی کند که او وقتی به مقصد رسید یعنی دستش خالیه. اما این طور نیست که او رو رها بکنن که پس به آب نرسید. این یک. اما این تلاش و کوشش او سیئه است که همونجا او رو تنبیهش میکنن. این دو. فرمود اعمال اینها که سرابی است در قیعه، که این با حرف جر هست و قاع صفصف یعنی بیابان باز، قیعه یعنی بیابان باز، چون در این گونه از بیابان باز است که در کرانه او اون فضا یا اون سبزی به صورت آب نشون داده می شود. اعمالهم که سراب بقیعه، این سراب خب وزنی ندارد دیگر. برای سراب که کسی ترازوی وزن نمی کند که. این توسل اینها، این اعتقاد به یقربونا الی الله، این سرابه. سراب هم که لا شیء، برای سراب کسی ترازو وزن نمی کند. اعمالهم کدوم عمل؟ یعنی هؤلاء شفعاؤنا ما نعبدهم الا لیقربونا، اینها سرابه. خب برای سراب کسی ترازو وزن نمی کند. که یحسبه الظمآن ماء حتی اذا جاءه لم یجده شیئا، این چیز عدمی است دیگر، میشه هوای منصور، اما او رها نمی کند. و وجد الله عنده، پایان افق که رسید دستش خالیه، همونجا تنبیه و زد و عذاب شروع میشه. این بار سنگینی است که از او به وزر یاد میشه، یحمل و اثقال یاد میشه، اثقالا مع اثقالهم یاد میشه. یه ترازوی برای او لازم است. پس اینی که در سوره کهف فرمود فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، مال ما نعبدهم الا لیقربونا
هؤلاء شفعاؤنا و سایر تقربها و امثال ذالک است. این سرابه. برای سراب کسی ترازو وزن نمی‌کنه. نه دیگه، اگر کسی عمل خوب داشته باشه یقینا می‌بینه. اون مشرک اصلا عمل خوب ندارد، مثل آدمی است که به دنبال سراب میره، فقط سیئه دارد دیگر. اونها جز سیئات چیزی ندارند. لم یجده شیئا و توجد الله عنده. اگر کسی مشرک بود یا ملحد بود و اصلا عبادتی نداشت یا عبادت او فاسد بود، این میشه هوای منصوب. لذا فرمود این وزر است، بار سنگین است، یحملو اثقال هست، اثقال ما اثقالهم هست، مال اون سیئاتشونه. لذا در همون آیه 39 سوره مبارکه نور هر دو قسمت را ذکر کرد. نفرمود به این که حالا اونا به چیزی نمیرسن، فرمود اینا به چیزی نمیرسن. یک، همونجا عذاب و درد و رنج شروع میشود. دو، و وجد الله عنده فوفاه حسابه والله سریع الحساب. مطلب دیگر این است که این اقام الوزن یا ارسلنا رسلنا بالبینات و انزلنا معهم الکتاب والمیزان، این تقریبا معادل همون بیان شعیب سلام الله علیه هست که فرمود لا تبخسوا الناس اشیاءهم. البته لا تبخسوا الناس اشیاءهم گرچه عمومیتی دارد برای اینکه همیشه یه مفهوم جامع است، هم جمع بسته شده، اما در ارتباط با دیگران است. اما درباره عقاید خود، اخلاق خود، اعمال خود بخواهد خود را وزن کند که گفتن زنو قبل ان توزنوا و حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. خب همه ما موظفیم که خودمون را وزن کنیم. این دیگه مشمول ولا تبخسوا الناس اشیاءهم نیست، با دیگری نیست، با خودمون هست. اون جریان میزان این قسمت را شامل می شود. لا تغلوا فی دینکم، این چین است. زنوا انفسکم، این چین است. خودتون رو وزن کنید، ببینید سبکی سنگینید، حسنات دارید، سیئات دارید. این یه امر جامعی است. البته بنابراین این الله تطغوا فی المیزان، چه در وزن چه در میزان جامع الاطراف است. فردی و جمعی رو میگیرد، اختصاص مسائل اقتصادی ندارد، اختصاص مسائل حسنات و سیئات ندارد. حسنات اگر هوای منصور بود، سیئاتشون همچنان سنگین هست و مانند آن. بله دیگه، درکات برای همین است. این که فرمود منافق در درکه اسفل از نار است، برای همین دیگه. گناهان یکسان نیستند، درکات یکسان نیستند، بر اونها یه میزان خاصی است. هر اندازه که از حق دورند به همون اندازه گرفتار درکات دوزخ خواهند بود. برای دوزخ طبقاتی هست، درهاش هم بسته است، فی امد ممدده است و همه این عذاب ها هست با حفظ درکات. اگر ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، معلوم میشه سیئات منافق بیش از سیئات دیگران است، اذل از دیگرانند. درباره بعضی هم قرآن کریم دارد که اذل سبیلا، اونی که ضال است درکش کمتره، اونی که اذل است درکش بیشتره. اونی که اسقالن و اسقالهم، هم ضالن هم مضل، درکاتش پایین تر است و مانندون. البته همه اینها به ترازو به حساب شده است. مطلب دیگر این که آیا این خطاب و ایالا ربکما خطاب به مؤمن و کافر است کما ذهب الیه بعض یا زعمه بعض، یا خطاب به جن و انس است، چون که در بعضی از آیات دیگر دارد یا معشر الجن و الانس. در سوره مبارکه انعام اونجا سخن از معشر الجن و الانس هست که خطاب میکنند به جنی ها و انسی ها که پیامبری برای شما آمده. آیه 130 سوره مبارکه انعام اینه یا معشر الجن و الانس الم یأتکم رسول منکم. اینا پیامبری دارن، منتها خطاب به مجموع هست. من حیث المجموع
به این مجموع جن و انس میگن پیامبری آمده برای شما، یعنی از جنس مجموع نه از جنس جمعی. لذا ما دلیلی نداریم که بعضی از انبیا از جن بودن، از خود جن پیامبری بود، بعید از اونها به اون مقام وحیابی برسن. اما تا تجرد برزخی را دارن، در حد تجرد وهمی هستن، سرعت سیر دارن اما سرعت تعقل کم در اونها. این خطاب که یا معشر الجن و الانس الم یأتکم رسل منکم، یعنی از مجموع نه از جمعی، نه یعنی از انسان ها پیامبری داریم، از جن ها هم پیامبری داریم، از مجموع پیامبری داریم. مثل این که به مجموع زن و مرد خطاب کرده قرآن کریم که از جنس شما یعنی انسان پیامبری آمده، نه یعنی بعضی از انبیا زن بودن بعضی از انبیا مرد. اینجا هم یا معشر الجن و الانس الم یأتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی بینذرونکم لقاء یومکم هذا قالوا شهدنا علی انفسنا و غرتهم الحیات الدنیا و شهدوا علی انفسهم انهم کانوا کافرین. اونا مؤمن دارن، کافر دارن، منافق دارن، حساب دارن، کتاب دارن، معاد دارن، در قیامت مسئولیت دارن و مانند آن. بنابراین ظاهر این فبأی آلاء ربکما خطاب به مؤمن و کافر نیست، خطاب به جن و انس است، به شهادت آیه 130 سوره مبارکه انعام و شواهد دیگر. پس فبأی آلاء ربکما تکذبان ناظر به اون قسمت است. مطلب دیگر درباره رب المشرقین و رب المغربین گفته شد به این که مشرق شمس و قمر و مغرب شمس و قمر، ظاهرا این هم تام نیست. خود شمس دو تا مشرق دارد که گذشت و دو تا مغرب دارد که هم در اعتدال اول بهار و پاییز. اینا دو تا مشرقن و دو تا مغربن که کاملا فرق میکنند و که شبها طولانی میشه یا روزها طولانی میشه حسابشون جداست و ظاهرا هم به خصوص شمس برمیگردد نه شمس و قمر. درباره اقرار که فبأی آلاء ربکما تکذبان، هیچ کس منکر اله و منفعت و سود آوری این اشیا نیست. آب نافع است، هوا نافع است، زمین نافع است، دریا نافع است، همشون نعمتن. اما سخن در منعم است که این منعم کیه. لذا در قرآن کریم سخن در این نیست که شما منکر نعمتی، بلکه منکر نعمت منعمی. فبأی آلاء ربکما تکذبان، اینا آلاء ربن. شما میگید اینا یا صاحب ندارن مثل تفکر الهادی معاذالله، یا ارباب متفرقون صاحبین هستن، یا منعمی در عالم نیست و حساب کتابی نیست که مادی میپندارد، یا نه حساب کتابی هست لکن حساب کتاب وحده بت‌ها و اصنام و اوثان است. در هر دو حال اینها منکر نعمت ربن. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس اصل نعمت بودن را کسی انکار نمی کند، همه از کنار این موجودات بهره میبرند. اما در اسناد این نعم به ارباب متفرقه یا به الله یا رو تصادف که معاذالله هیچ خبری از منعم و مبدأ فاعلی نیست، اینا خود ساخته است. یه بیان نورانی هست امیر سلام الله تو نهی دارد که اینا خیال میکنن مثل زرع بدون زارعن، یه علف خودرو هستن. آیا این شدنی است که یک بنایی بدون بانی باشد، یک شجری بدون غارس باشد که حساب شده از او میوه بگیرد؟ یحسبون انهم زرع و غیر زارع و بنا و غیر بانن. خب بدونید این استدلال وجود مبارک از امیر برای توحید با اون چه در خطبه اول نهج البلاغه است خیلی فرق دارد. در خطبه نهج البلاغه اون اولین خطبهش وقتی صفات الهی را ذکر می کند، خود خطبه پر از وصف خداست، خدا را دارد وصف می کند
ولی میفرماید من وصفه فقط سنا و من سنا فقط جزعه. اگر کسی خدا را وصف بکند معلوم شه خدا را نشناخت. دو تا برهان اقامه میکند. این دو تا برهان ناظر به این است که خدا اوصافش زائده بر ذات نیست. لشهادت کل صفت انها غیر الموصوف و شهادت کل موصوف انه غیر الصفت. خب کدوم صفت شهادت میدهد که غیر موصوف است؟ اون صفتی که زائد بر ذات باشد، اون صفتی که عین ذات باشد که شهادت به عینیت میدهد. اون موصوفی که صفت عین او باشد، اون موصوف شهادت به عینیت میدهد. اینجا دو تا شاهد عادل اقامه کرده حضرت در اولین خطبه نهج البلاغه که خدا صفات